زخم دلم بهتر نمیشه، هیدر نمیشه، زخم سرم هرچی که باشه، آی زخم میخه در نمیشه، زخم پهلوی زن پا به ما نکنه هنوز نشد رو برا، روز ماشو گفتم هر شب به چار، پشت در افتاده بود بیگناه یالله، کشتنش اما میگفتن که خودش حتما یه روز محکم به در خورد، خودش خورده به جایی چشم و گونش، خودش آتیش گرفت لابد تو خودش. ای وای من، ای وای من زنم، کجا میخوام برم؟ ای وای من، ای وای من، ای وای من. از بعد تو گفتم همیشه این خونه اون خونه نمیشه، 30 سال شاید بعد دست داد محاسنم شونه نمیشه، روزه میخوندی همش با حسین، بگو من غریب ترم یا حسین، چرا زنده بودم پیش چشمای من، زنم و زدن اما حسین، زینب و اهل حرم دل نگرانن، حسین تا هست زنها در امانن، حسین تا هست خیمه رو به راهه، غم ناموس بعد از قتلگاه، تنها شدی و جنگیدی تنها ابی عبدالله، کشتن تو رو مقابل زنها، لب میگزیدی و شدی مایوس ابی عبدالله، کشتن تو رو با غصه ناموس ابی عبدالله، سید مظلوم حسین جان.